حیوانا از روی غریزه‌شون عمل میکنن و هر کدوم از اونا ویژگی دفاعی خاص خودشون رو دارن، طوری که حریف خودشون رو زمینگیر یا جوری عمل کنن که حریف دومش رو بذاره روی کولش و فلنگ رو ببنده. سلام، به منتالیتی خوش اومدین رفقا. لطفا ویدیو رو لایک کنید و اگه تا الان چنل ما رو سابسکرایب نکردی دکمه ساب رو بزن، اون زنگوله جیگولی بغلش هم بزن تا جز اولین نفراتی باشی که ویدیو رو میبینه. خیلی ها وقتی برای تعطیلات به دریا سفر میکنن، یکی از ترساشون اینه که یه موقع کوسه موسه ای نیاد سراغشون. آخه کوسه خون رو از چند کیلومتر میتونه حس کنه. مرگبارترین آرواره های جهان متعلق به کوسه سفید غول‌پیکره. قدرت گاز گرفتن اون 15 برابر بیشتر از یه انسان بالغه. از سال 1907 تا به الان 220 نفر با آرواره های این کوسه جونشون رو از دست دادن. کفتار. کفتارها گونه ای از حیوانات هستن که زحمت شکار به خودشون نمیدن، یا به اصطلاح خودمون لاشخورن. ولی با این وجود بعضی وقتا یه تکونی به خودشون میدن و یه شکاری هم میکنن. گوردون گرایس، کارشناس فعال در حوزه جانوران، میگه بدترین شیوه برای مردن توسط کفتارهاست، چون اونا شکارشون رو در حالی میخورن که هنوز زنده است و نفس میکشه. حتی از استخونهای شکارشون هم نمیگذرن. وای، آدم مرمورش میشه. ببر چامپاوات. ببرها حیوانهای کینه‌توزی هستن، البته نه به اندازه شتر. اگه با اونا درگیر بشی کارت ساخت است، چون اونا تا آسیب نرسونن ولکن قضیه نیستن. کلن سوزنشون بگیره ولکن نیست. مرگبارترین حیوانی که آدمها رو شکار کرده همین ببر چامپاواته. در اواخر قرن 19 یک ببر بنگالی به تنهایی 436 نفر رو به کام مرگ کشونده، تا اینکه توسط یک شکارچی بریتانیایی به نام جیم کوربت کشته میشه. جیم، ازت ممنونیم. حلال ارسون. پشه ها. آره، همین موجودات ریز و فسقلی که جالبه بدونید دنیا رو به حالت اسلو موشن میبینن و نهایتاً خیلی عمر کنن یفت است. پشه ها بیش از هر موجود دیگه ای باعث مرگ آدم ها میشن. سالانه 725 هزار نفر به خاطر مالاریا جان به جان آفرین تسلیم میکنن، که علتش هم منتقل کردن این بیماری توسط همین پشه های لعنتیه. عروس دریایی. شاید اسمش خیلی جذاب باشه و چشماتون رو قلبی کنه، ولی خب وقتی که یکی از این جونورهای خطرناک شاخکاشو دور بدن شما حلقه میکنه، یه دردی مثل ذوب شدن بدن تو استخر اسید بهتون دست میده. به نظرتون شیوه شکار کدوم یک از این حیوانا زجرآورتر بود؟ امیدوارم از ویدیو خوشتون اومده باشه و لذتشو برده باشین. اگه دوستش داشتین برامون تو کامنت ها الماس بفرستین. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.